البته برای که نخونده نمیشه کدام محفل وای روزی تولد وای عید نوروزی وای سال نو وای روزی توی وای روزی ششتم مردان مرد که جون باشد ترانه که من میخونم وای نخونم غیر همین محفل خام میمونه ده من نامش رو میگیرم تا چه اندازه مقدس ترین ترانه که حسن در ایجاد کرد این به واسه مادران بزرگوار. سلامت باشید. در دنیا شیرین‌تر از لفظ مادر، گرمتر از مهر مادر، سخت‌تر از توانایی و قدرت مادر، نرمتر و پرمیرتر از قلب مادر چیزی نیست. مادر مرا بیزاد و بسد ناز پرورید، از بحری من فراغت آسایش ندید، باریگرانی زحمت فرزند را کشید مادر، باریگرانی زحمت فرزند را کشید، تا من زبان کشادم با پا روان شدم، تا من زبان کشادم با پا روان شدم، در پیش پای مادری خود سجده میکنم، خود را غلام و چاکر و هم بنده میکنم، در پیش پای مادری خود سجده میکنم، خود را غلام و چاکر و هم بنده میکنم، از فیض لطف و گرمی مهرش شدم کلام، در شاهراه زندگی نو شدم روان، این است که صمیم دل و اعتقاد جان، این است که صمیم دل و اعتقاد جان، درسی حیات خواندم و بس نکته دام شدم، درسی حیات خواندم و بس نکته دام شدم، در پیش پای مادری خود سجده میکنم، خود را غلام و چاکر و هم بنده میکنم، در پیش پای مادری خود سجده میکنم، خود را غلام و چاکر و هم بنده میکنم. سلامت باشید.